أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين صدق الله العلي العظيم. در این آیاتا مضامین مختلف گذاشت. ترجمه تحت لفظی این آیات الزانیة هي المرأة التي فعلت الزنا. الف لام موصولیس یعنی المرأة الذي يزني یا تزني، والزاني الرجل الذي يفعل الزنا، مردی که فعل زنا را می کند. فاجلدوا، بزنین همین زانی و زانیه را کل واحد منهما، هر واحدی هذا من هر دو را 100 جلده، 100 دوره. یہ 100 جلده یہ عام مخصوص البعض است، زیرا که از این مخصوص و استثناء شده است عبد او امه، کنیز او غلام. او مخصص قانون این است که امر قطعی باشد، یا قرآن یا حدیث مشهوره. در اینجا هر دو موجود است. مخصص از برای عام آیات سوره نساء واقع شده است. فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، او کما غالبا آیات همی توست. بر زنهایی که او کنیز باشد یا مردهایی که اونا غلام باشد فعليهن نصف ما على المحصنات. یہ آیات مخصص از برای 100 جلدتین واقع شده است، زیرا که از ظاهری آیات معلوم میشه هر کسی که غیر شادی شده باشه، مرد باشه زن، 100 دوره زده شود. الان که سوره نساء میگوید فعليهن نصف ما على المحصنات، یہ آیات سوره نساء مخصص از عوام نص قطعی است و همچنان حدیث متواتره مخصص از برای این جمله واقع شده است که 100 جلدتین، که نبی علیه السلام میگه کنیز او غلام 50 دوره زده شود. جلد چی رقم زده شود؟ این جلد چی است؟ الصوت، قمچین. حکمی وجوب است، یعنی واجب و فرض است که زانیه که شوهر نداشته باشد و مردی که زن نداشته باشد زنا بکند، حکمش وجوب است که 100 دوره زده شود. بر این اجماع مسلمان است. ولا یضربوا بالصوت الیابس، بچوبی وقتی که دوره میزنن یا مرد را، ایرا بچوبی خشک باید زده نشود. زیرا که یک علت خویست که چوب خشک زود میده میشه.
و نه به ایتو قمچین و چوبی زده شود که او بسیار انتهایی تر باشد. یا خود در این مبالغه در عقوبت می آید، یعنی می عذابی که الله رب العزت برای زانیه و زانی مقرر کرده است در اون مبالغه جائز نیست از حکم شرعی، بلکه با قمچینی بزند که نه بسیار سخت باشد نه بسیار نرم باشد. یک مسئله. دومی که حد که جاری می شود حد جلد بر بالای زن یا مرد در کدام کیفیت زده شود. مسئله شرعی است که مرد را استاد کرده بزنه او زن را شسته کشینوی شسته نشسته بشاند. خو زن که شنانده زر میزند بعد لب ثیابها، دانی ما خوش کس بسیار، بعد از اینکه ایزن که بشنانی بعد از زن چادرش خوب بر بالایش جمع بکنی. سبحان الله، حجاب چقدر یک امر ضروری است عند الله. باید نشانده شود، بعد از آن چادرش خوب بر بالایش تاو داده شود، بعد از آن زده شود. دو. سومی که بر یک جا نزند، اگر زن است اگر مرد است، در سر پشتش این قمچین جدا جدا بزنه، اینجا اینجا اینجا، که تمام پشت او در بر بگیرد. ای دو. اما زنی را که یا مردی را که رجم کرده می شود، در او باز حکم است که برای مرد غار کنده نشود، با سنگایی زده شود که نه بسیار کلان باشد نه بسیار خرد. او برای زن که رجم کرده می شود برای او غار کنده شود تا ناف، بعد زن زده شود. این همه فقها که این مسائل ذکر می کند به خاطر این ذکر می کند که حتی در حالت کشتن و قتل کردن زن هم این ضروری است که این چیزا یعنی حجاب مراعات کرده شود. این قدر ضروری است. به هر تقدیر برای مرد و زنی که بی شوهر باشه بی زن باشه تمام جزای او 100 دراست به نزد احناف، او به نزد شوافی تغریب و عام 1 سال ایرا از وطن هم جلاوطن بسازد، مرد نه زن را. لیکن احناف را حمل می کند بر سیاست حضرت عمر فاروق و کسی که زنا کرده بود با 100 دره زده شد، 1 عام او را سیاستاً تغریب کردن، یعنی از وطن جدا کردن. اونجا که او رفت بجای این که او اصلاح شود و فسادات دیگر را مرتکب شدن، حضرت عمر گفت که دیگه ما این کارو نمیکنم، زیرا که اجتهاد عمر رضی الله تعالی عنه بر این بود که اگر ما ایرا 1 سال از وطن دور کنیم او 100 درام بزنیم نو این بسیار مؤثر می باشد در منع شدن از افعال بد. لیکن او مرد کرد او عادت هم تقریبا نمیتونه است. در پیش قوم انسان در پیش قوم و نسل خود او قدر جرائم زیاد و سخت را سرزد نمی شود، لیکن وقتی که بیگانه جا برو بیگانه اونجا باز هر کار میکنه، حیاز دست میتا او دیگه ایره بشنوین در دمان ندی دمان دلاتان تو چی شد جتان امی که دول میزرنه سرنای میزنه و میرقصه و یا نعوذ بالله من ذلك زنهای خود را میرقصانه، بچه های خود را میرقصانه. این مردم در شهر می باشد،
اکثر این مردمی هستند که در پیش قوم زندگی کرده نمیتونه، اونجا فحشایش اظهار کرده نمیتونه، مردم عار برش میته یا قومات دستش میگیره. ببینین در هر جا که همین طلاق پیدا شوه، دم پیدا شوه، او از پیش قوم خود جدا میشه، میآید در شهرها خود مردم بسیار می باشه، بعد از آن فهمیدن نمیشه که از کجا است و کیست. آدم خطر امی دما و رقاصان و اینمی غزلخوانه یا همه از قوم میبراید، میآید به شهر. در شهر خود مردم بسیار است، در یک جای خانه را کرایه میکنه، یک کار دیگر میکنه، نمین جامعه پاشا و منکراتش اجرا میکنه، قوم از او خبر نمیشه. اهل خوی باز وسایل هم زیاد شده خبر میشه، در سابق همی تو بود. نو امام حنیفه رحمت الله علیه تقریبی عام اگر در زمانه صحابه شده است او به خاطر سیاست شده بود او حضرت عمر رضی الله تعالی عنه کرد، او باز بر این قسم خورد دیگه اینا میکنیم که دیگه کارا نمیکنیم، چرا که او مردکه بجایی که اصلاح شوه فسادش زیادتر شد. ابی خاطر الله رب العزت به فرماید 100 جلده ولا تأخذكم بهما رأفة، نگیرد شما را بهما بر بالای همین زانیه و زانی رأفت مهربانی، یعنی دلتان سرشان نسوزه که ایرا آسته آسته بزنی. که رأفت ای در اصل حقیقت رحمت را میگوید، رقت قلب که دل باریک شوه ترحم میابه سر کسی. در اینجا الله رب العزت به طریقه نهی فرمود لا تأخذكم بهما رأفة، این نهی است. برای نهی دو وجه است. یک وجهش است که الله تعالی به این جمله که لا تأخذكم بهما رأفة اراده کرده است الا یمتنع الانسان من اقامة الحد. او مسلمانا در سر زانیه و زانی اقدر ترحبیتان نیاید که حتی شما از حد قائم کردن منع شوین بر زانی یا بر زانیه از روی شبقت، بلکه مناسب است که مسلمانان وقتی که زانی و زانیه را پیدا بکند در سر اون نرمی نکند. لا تأخذه لومة لائم، مناسب است که او را بزند. اوجه چیست؟ الله رب العزت از پدر و مادر بر انسانات زیادتر مهربان است. اگر در اینجا ترحم و رأفت کار می آمد یا مناسب می شد، هرگز الله رب العزت حکم دور زدن را بر بالای اینا نمی کرد. وقتی که پروردگار از پدر و مادر بر بالای انسان مهربان است او حکم میکنه که بزنین، بس بر ما و شما و بر انسان خو هرگز این مناسب نیست که او ترحم بکند او ترک امین حد شرعی بکند. وجه چیست که کسی تعاطل حد را میکند، حد سرقت یا حد زنا، نو ای مردکه یعنی حاکم وقت که ای کار نمی کند فإنه آثم شرعا، ای گناهگار است او مرتکب کبیره است. کدام حکمران و قاضی مسلمانان که حدود واقع می شود یعنی جرائم واقع می شود و بعضی حد را جاری نمی کنه، این مرتکب گناه کبیره است. بناء فقها نوشته است که برای عامه مسلمان مناسب است که همین جرائم را به سلطان وقت، به بادشاہ وقت، به قاضی وقت نرساند. لیکن وقتی که این جرائم به بادشاہ برسد، به امیر برسد، نو بعضن کسی شفاعت هم کردن میتونه. اگر کسی در باب حد شفاعت میکند او هم مرتکب گناه کبیر است که برو که سریمی
قاضی صاحب امیر صاحب ما و شما خواهیم میکنیم برای کسی واسطه میشیم که همین کار نکنین، لیکن در باب حد اگر کسی شفاعت کرد این مرتکب گناه کبیره است. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم می فرماید فلعنت الله علی الشافی والمشفع، کسی که شفاعت قبول می کند و کسی که شفاعت می کند ملعون است به نزد الله هر دویشان. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم می فرماید والذی نفسی بیده انما هلك من کان قبلكم، قسم به او خداست که نفس ما در قبضه اوست. امتهای سابقه یهود و نصارا هلاک به این خاطر شدن اذا سرق فیهم الضعیف، وقتی که دزدی میکرد مرتکب حد میشد نو اقاموا علیه، و اذا سرق فیهم، وقتی که سرقت میکرد در بین همین امتهای سابقه القوی یعنی امیر، باچا، سردار، سرمایدار، نو ترکوه. او باز پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم فرمود والذی نفس محمد بیده، قسم است به او ذاتی که نفس محمد در قبضه و در دست اوست، لو ان فاطمه سرقت لقطعت یده، اگر فاطمه بنت محمد صلی الله علیه و سلم سرقت بکند نو دست او بریده می شود. از همین خاطر از حضرت ابی هریره از نبی علیه السلام یک حدیث را نقل کرده است اقامت حد الله خیر من ان یمطل الناس 100 عام. در یک جا 40 سال آمده است، این ما در روزای پیش برایتان ذکر کردیم. در روایت ابی هریره 100 سال. یک وجه نهی امین است که لا تأخذكم بهما رأفة. دوم، مراد از اقامه حد که سر زانیه و زانی یا سارق حد کی قائم می شود، غرض از التحذیر من تحذیر است که مردم بترزه مرتکب الیمنتون جریمه نشود. الله رب العزت در قرآن می فرماید ان کنتم تؤمنون بالله والیوم الاخر، اگر هستین شما مومن، ای در سوره نور انشاءالله یہ آیات میاد، اگر شما ایمان به الله و به روز آخرت دارین، نعظموا حدود الله، مفسر به امرایش نوشته می کند که عظموا حدود الله، تعظیمش این است که جاری شود. و اقیموا الشرع ولا تأخذكم فيهما رأفة، نرمی نکنین در سرشان. نرمی هم میشه که سر کسی حد جاری میشه، مردم موی سفید از قریه جمع شود او با پیش همین کسی که حد را جاری میکنه پیش او برو او را شفاعت بکنه. بلکه برای مسلمان ضروری است وقتی که ثبوت حد بیاید، ثبوت ارتکاب همین جرم بیاید، نو حائل بین اقامت الحد واقع نشود، بلکه حمایت از برای الله بکنه، زیرا که حکم الله است، و عصبیت از برای دین پروردگار بکنه. ما مردم خود در این زمانه عصبیت از برای قوم میکنیم. عصبیت اگر جایز است نو به خاطر دین خدا که اینقدر جرم کرده است، علی کسی که ایمان قوی داشته باشه وقتی که همه ارتکاب جرائم را میبینه بسیار سخت خفه میشود. ولا تأخذكم بهما رأفة، شما نرمی نکنید فی دین الله ای فی حکمه و شرعه، در حکم الله در شریعت پروردگار شما از کسی ترس و خوف اختیار نکنین. ان کنتم تؤمنون بالله والیوم الاخر،
اگر هستین شما تؤمنون که ایمان دارین شما بالله با الله و الیوم الاخر، یا فی دین الله معناش ای فی طاعت الله، در اطاعت الله که خدا گفته که اینا را دوره بزنین، شما ترحم سرشان نکنین. ان کنتم تؤمنون بالله والیوم الاخر، اگر هستین شما که ایمان دارین به الله او به روز آخرت. یک جمله شد. ولیشهد عذابهما، حاضر شود، هر آینه امر است، حاضر شود عذابهما، در وقتی که عذاب داده می شود، یعنی دوره زده می شود امین زانیه و زانی یا سارق، در همه صورت در مسائل حدود طائفة من المؤمنین، هر آینه حاضر شود در وقت عذاب دادن یعنی دوره زدن همین زانیه و زانی، یک جماعتی از مؤمن ها. الله رب العزت در اینجا امر کرد که مردم باید حاضر شود. وجهش ایست که در حضور مردم عزه و پند است برای مردم، عبرت است. از همین وجه است که بعض علما می فرماید ان الله اوجب هذه الحدود حتى تكون زاجرا عن المعصیت. و این مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه که حدود زاجر است او معاف کننده گناه نیست. یک فقهی مسئله است، در بین فقها اختلاف است. حد که سر کسی جاری شود، یہ از عذاب آخرت امین مردکه را خلاص میکنه یا نمیکنه؟ بنظر حناف خلاص نمیکنه، این صرف زاجر است. او بنظر مذاهب دیگر که است، امام شافعی اونا میگوید عذاب آخرت هم خلاص میشه. و این تو دلائل در قرآن و در حدیث موجود است. چنانه که سر ماعز رضی الله تعالی عنہ که حد جاری شد، نو حضرت خالد بن ولید ایرا یک امستغان شطور نیست کلغشی او گریخت که گریخت حضرت خالد بن ولید یک امستغان به دستش آمد کنه، استخوان زد دامینجا سر شکست، امی خونایش پواره زد، دا کالا و دا جانی حضرت خالد بن ولید رسید. نو او یک ذره او را سخت گفت لعنت خدا سرت باشه. نبی علیه السلام از این واقعه خبر شد. خالد گفت که گوش بگیر، ماعز توبهش به این اندازه رب کائنات قبول کرد که اگر کل اون مردمی که از طرف حکومت مقرر شده است که زکات و مردم جمع کنه در سر اونا میرسه، یک قسم تعبیر داد به حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه. خو این مذهب امام شافعی رحمت الله علیه او مذهب احناف این است که صرف زاجر است عن المعصیت. دوم حکمت در شهود طائفة من المؤمنین ایست که مسلمانان از این عبرت میگیرد که اگر ما این کار میکنیم ما مرتکب این چنین جرم میشیم، ما امین چنین رسوا میشیم در دنیا. او این خو یک حقیقت است که در اقامه حدود برای مسلمانان بسیار فواید است. یکی خو عرض مسلمانان محفوظ میگردد، حقوق مسلمانان محفوظ میگردد، اختلاط انصاب نمی آید. علی اگر خدا نعوذ بالله من ذلك امی تو زنا مشروع شو و بیشو مشکلی پیدا میشه که نسب از بین میره، او نسب به نزد پروردگار بسیار اهم چیز است. آدم فهمیده نمیتونه که از کدام کس پیدا شده است. و نمی وجه است که بعضی غربیا ایره میگه که برای یک مرد 4 زن جایز است، برای یک زن چرا 4 شوی جایز نیست؟ اگر 4 شوهر برای یک زن جایز شود،
نور 4 نفر به همراه او هم بستری میکند و حامله میشه، اولاد پیدا میشه. ما من اولاد را به کی منصوب بکنیم؟ از همه عار کده ای بسیار کلان عار است که نسب کسی معلوم نباشه، حتی که مردم در قریه و در شهر در هر جا که نمیتونه قدم پیدا بکنه هیچ اهمیت پیش مسلمانان نداره، حتی پیش کافران نداره. اختلاط نسب می آید. بناء الله رب العزت برای این جرم حد مقرر کرد تا اینکه انسانا را نسبش معلوم شود. وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنین، حاضر شود ضرور بی ضرور وقتی عذاب دادنی زانیه و زانی، طائفة من المؤمنین، یک جماعتی از مؤمنها. طائفه 10 نفر هم میگوید، بعد میگوید طائفه از 10 تا 40. خب در این ممانعت نیست، هرچی مردم که حاضر شود خوب است، لیکن مقصد حاصل میشه. مقصد که عبرت است، پند است. خب بعضی علما میگه یک آدم حاضر باشه میشه، خب این مذهب ما و شما نیست. الله رب العزت در قرآن می فرماید الزانی لا ينكح الا زانیه. پیش از اینکه این آیات تفصیل شروع کنیم، حذیفه رضی الله تعالی عنه یک حدیث فرموده است، از نبی علیه السلام نقل کرده است. یک دفعه نبی علیه السلام در مجلس ششته بود، گفت یا معشر الناس اتقوا الزنا، ای جماعت مسلمانان از زنا خودداری کنین. فإن فیه، زیرا که در همین زنا ست خصال، کسی که زناکار باشد در او 6 خصلت پیدا می شود. 3 در دنیا است و 3 در آخرت است. هرچی او 3 خصلت که برای او در دنیا نصیب می گردد، یکیست که یذهب بها، حسن و زیبایی یعنی رویش از بین می رود، خسیس معلوم می شود، بدبوی معلوم می شود. او این ما و شما مشاهده داریم، کسایی که فساق و فجار است در رویش اصلا نوری وجود ندارد. دوم، کسی که زنا می کنه، نبی علیه السلام می گوید زناکار یورث الفقر، همیشه مسکین می باشد، همیشه غریب می باشد. او سوم نقصان که در دنیا برش عارض می شود، ینقص العمر، عمرش انتهایی کوتاه می باشد. یا خو ایست که اصلا حقیقتا عمرش کوتاه میشه، او یا این است که برکت عمرش می رود، خیال میکنه که ما 10 سالم در دنیا زندگی نکرده، برکت عمرش می رود. و هرچی او 3 خصلتی که در آخرت برش است، فسخط الله، یکی خو رب کائنات بر بالای او به غصه و به غضب است. دومی که سوء الحساب، رب ذوالجلال سخت حساب قطعی میکنه. و انتهایش عذاب النار است فی اول وهلة. اسی مشکل بری او پیش شو در آخرت. الله رب العزت میں فرماد الزانی لا ينكح الا زانیة او مشرکة والزانیة لا ينكحوها الا زان او مشرک. عجیب است، پروردگار عالم عجیب حکم میتا. الزانی لا ينكحو، در شان نزول یہ آیات مختلف روایات موجود است، مفسرین متعدد
روایات در شان نزولی آیات ذکر کردگی است. خب ما یکیش ذکر میکنیم. بعضی علما میگوید در روایات هم آمده است که نبی علیه السلام در مدینه منوره آمد، نو طالب العلمان مجرد مردم او در مسجد مدنی نبوی صلی الله علیه و سلم اونجا یک صفحه با در اونجا زندگی تیر میکرد. در همین مدینه منوره یهود موجود بود. در یهود بعض زنهای غلط موجود بودن، انتهایی و اونا پیسه داشتن، مال داشتن. بعضی صحابه که در سر صفحه نشسته بود نونهایی تو فکر کرد که قطعامی زانیه اگر ما نکاح بکنیم نان بری ما پیدا میشه، چرا که اونا پیسه دار هستن. آمدن ما پیش پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم که آیا ما قطعامی زنهای زانیه می توانیم که نکاح بکنیم که همین مشکلی ما هم تا یک اندازه حل شود، نفقه. نونه الله رب العزت سکوت کرد. بعد از سکوت متصل یہ آیات نازل شد که الزانی لا ینکح الا زانیتا. شما خو عفیف مسلمان هستین، شما حق ندارین قطع زنهای زانیه او یا زنهای مشرکه نکاح بکنین. یعنی مطلقاً انسانی عفیف به همراه زنی بد اخلاق نکاح ممنوع است. او بعضی میگه که دیگه زنها بودن که اونا در سر دروازه خانه هایشان یک جنده می لگان در مکه معظمه، در سر خانه هایشان جنده لگانده بودن که کسی زنا می کند اونجا می آمد، خواهش خدا پرا می کردن، باز می رفتن. بعضی مردم ایرا خواستن مسلمانا که قطعامی زنها نکاح بکند. الله رب العزت آیات را نازل کرد که الزانی لا ینکح الا زانیتا. زانی نکاح کرده نمیتواند با همراه زنی زانیه الا زانیتا. الزانی لا ینکح، زانی نکاح بکند لا ینکح الا زانیتا، نکاح کرده نمیتواند مگر با همراه زنی زانیه. با معنای دیگر که الزانی یعنی فاعل الزنا، لا ینکح، لا ینکح یک معنایش زناست، چرا که این لفظ مشترک است در بین وطی و در بین عقد. معنی این که فاعل زنا کرده نمیتواند مگر با زنی که او زانیه باشد، یعنی عادت او بر زنا باشد، او یا با زنی مشرکه. این قول حضرت عبدالله ابن عباس است. زانی مرد به همراه زانی زن باید نکاح بکنه، مناسب هم تو است. او بعض علما میگوید که این آیات در حق حضرت مرصد بن ابی مرصد، او یک آدم بود از مکه آمده بود در مدینه، اراد ان ینکح عناقا. عناق یک زن بود و هم از مکه بود. در جاهلیت حضرت مرصد بن ابی مرصد به همراه او اندیوالی داشت. نو علی که مسلمان شد، علی خو اندیواله را بجا ورده نمیتونه، خواست که او را به نکاح بگیرد. الله رب العزت آیات را نازل کرد الزانی لا ینکح الا زانیتا. به هر تقدیر
از این آیاتی تو معلوم میشه که مرد عفیف به همراه زن زانیه نکاح شرعا حرام است، ناجایز است، حتی عقدش نمیشود. که خود بفهمه یک مسلمان سالم صالح که اینمی زن فاحشه است او باز اراده او را میکند که او را به نکاح بگیرد، حتی عقدش واقع نمیشه. خب فقها نوشته است که این آیات منسوخ است با آیات دیگری که الله رب العزت در قرآن می فرماید وانکحوا الایام منکم والصالحین من عبادکم و امائکم. اونجا مطلق است و آیات مؤخر است از این آیات کرده، اون ناسخ است برای قرار گرفته. یعنی چی معنی؟ که یک مرد صالح با نکاح شرعی به همراه یک زنی که بدکار بودن قطع او نکاح کرده می تواند نکاح جائز است. نو معنیش این شد لا ینبغی للزانی ان ینکح الا مع الزانیة. برای مسلمان کامل، برای مرد صالح مناسب نیست. نو کدام وقتی کار می شود که غیر مناسب کار را مرتکب می شود انسان، که قطع مشرک مراد از مشرکه شاید در اینجا یهود و یهودیه و نصرانیه باشد، چرا که قطع مطلق مشرک مسلمان نکاحش اصلا جایز نیست. او الزانیه او زنی زانیه لا ینکحها بنکاح نگیرد همین زنی زانیه الا زانین، یعنی او که نکاح میکنه با مرد زانی او مشرک. با مشرک. و حرم ذلك على المؤمنین، حرام سکار یعنی تزوج زنهای عفیف با مردهای فاسق یہ حرام است. یک معنی. دوم معنی و حرم فعل الزنا علی المؤمنین، بسیار خوب معنی است. حرام کرده شده است فعل زنا بر بالای مؤمنان. بدو معنی فهمیدین؟ و حرم ذلك على المؤمنین یعنی تزوج العفائف بالرجال الفاسق. برای زنی عفیفه مناسب نیست که یک مرد فاسق و شرابخور قطع او نکاح بکنه. او یا معنیش که حرم فعل الزنا علی المؤمنین، فعل زنا بر بالای مؤمنها حرام است. بعضی علما میگوید که الزانی لا ینکح الا زانیه او مشرکه والزانیه لا ینکحها. زانیه زن نکاح نکند همین زانیه الا زان او مشرکین. به اصطلاح علم اصول اخرج مخرج الغالب. یہ وحرم ذلك على المؤمنین یا قید احترازی نیست، ای قید است که واقع شده است علی الغالب. غالبی تو است که زانیه به همراه زانی جرامت میکنه او عفیف به همراه عفیف، چون که غالب امیتو بود. اینجا الله رب العزت این جمله را ذکر کرد که حرم ذلك علی المؤمنین. با مطلب فهمیدین؟ یعنی این قید احترازی نیست. این معنی نیست که یک مرد عفیف به همراه زنی زانیه یا بالعکس نکاح کرده نمیتونه. اینجا که حرم ذلك علی المؤمنین گفته شده است، این قید غالبی است. غالبی معنی که عادت تا به امروز هم همیتو است که مرد عفیف هرگز را خوش نداره که به همراه زنی زانیه نکاح بکنه، و همچنان زنی عفیفه هرگز را نمیخواهد که به همراه یک مرد زانی و فاسق و فاجر نکاح بکنه. نو بناهن بعضی آیات بر حال خود است. فکرتان رسید
که نکاح زانی به همراه و نکاح صالح مرد نیک به همراه زن زانیه جایز است و بالعکس هم جایز است، خو مناسب نیست. مناسب نیست. چرا که مناسب است که مردی بیکار به همراه زن بیکاره چی بکنه؟ ازدواج بکنه. الله رب العزت می فرماید او عادت هم همی تو واقعی است که همیشه مرد فاسق رجوع میلانش به ایست که به همراه ایتو یک زنی که به مثل خودش باشد، فاسق باشد، فاجر باشد، به همراهش نکاح بکند. یک عادت واقع شده است. چرا که یکی خود زانی مرد هرگز ای در فکرش نمیاد که ما به یک کسی مرکه وکم، مرکه یعنی خواستگاری بکنیم که او یک عفیف خاندان است و میفهمه که عفیف خاندان به ما هرگز دخترش نمیده و بالعکس هم تو است. دوم مسئله در اینجا یک چیز یاد بگیر. الله رب العزت در اولی آیاتی تو گفت الزانیة و الزانی، زانیه را مقدم کرد. در اینجا الله زانی را مقدم کرد. الزانی لا ینکح الا زانیة. حکمت در این چیز در اونجا خود زانیه را مقدم کرد. مختلف فقها مختلف اقوال ذکر کرده است. بهترین قول ایست. بعضی مردم گفته است که زانیه را مقدم به این خاطر کرد که شهوت در زن بسیار می باشد از مرد کرده. نو خبث زن زیادتر است به نسبت خبث مرد، لہذا او را مقدم کرد. لیکن این فقها بعضی محققین فقها این را رد از این خاطر میکنه که رب ذوالجلال برای یک مرد 4 زن را جایز کرده است و برای زن خود 4 شوهر جایز نیست. علی اگر ما به این قول بکنیم که شهوت زن زیاد است، نو یعنی یک مرد شهوت یک زن را پورا کرده نمیتونه، پس 4 زن را چه رقم پورا بکنه؟ امکان نداره. نه، نعوذ بالله من ذلك. عدم اعتدال است، عدالت نیست. بس ایتو نیست. اصلا شهوت زن از شهوت مرد کده ضعف نیست، بلکه امی شهوت کم را زن تحمل کرده نمیتوانه. مثلا 2 من یا 3 من آرداس یا گندم است، ایرا کسی دا ما میته میگه در خانه محبوب بر 50 روپیه برات میتیم. خویی 2 من 3 من گندم که تا خانه او ما میرسانیم، نو شاید در راه 4 جا 5 جا بشینیم. وجهش این است که ما موی سفید هستیم، برداشت نداریم، تحمل نداریم. و اگر همی 4-5 من گندم و آرد را به یک جوان بیتی که ایره در خانه ما برسه، او که دمی یک دست میگیره نمی تو میگیره، دمی یک قدم میبره در خانه ایت میپرده. چرا؟ او تحمل داره. زن امی کم شهوتش کنترول کرده نمیتونه، بی اختیار میشه. او مرد به همراه زیاد شهوت کنترل داره. یک مسئله. دومین است تا که زن آمادگی بری زنا نگیره، نو اصلا او را کسی خواهش خدا از او زن پورا کرده نمیتونه. اصلا می خواهش خدا در صورتی که زن راضی نباشه اصلا کسی پورا کرده نمیتونه. لیکن وقتی که زن آمادگی داشت و بسیار خوب طریقه باز او شهوت خود را پورا میکنه. اصلی وجهش نمیسته. ایتو نیست که شهوت زن زیاد است، کم است، خو همی کم را برداشت کرده نمیتونه. مثل سفید آدم کم چیزا برداشت تحمل کرده نمیتونه، جوان بسیار چیزا تحمل کرده میتونه. نو اصلی وجهش است. باقی آمدیم در این آیات زانی را مقدم کرد. در اینجا اصل مقصود تحدیث نکاح است او ابداء رغبت است بالخطبه. یعنی میرا
امی زانی به خانه زانیه می رود، خواستگاری می کنه. در اینجا خواستگاری عامتا عادت ایست که خواستگاری از طرف مرد میشه. همین تو هستی نیست؟ شاید بسیار کم ای تو واقع شو که مثلا یک عجیز صاحب برو به خانه یک عجیز صاحب دیگر برش بگوه که ما همین دختر خدا با بچه تو میتیم. ای تو واقع شده است. این فضیلت خدا را، این کار خوب بسیار فضیلت داره. خب در عادت عامه مسلمانان این نیست. بسا اوقات که می رود پدری بچه می رود به پیش دختر، لہذا اینجا زانی را مقدم کرد. چرا که زانی خطبه می کند، می رود به پیش زانیه که با امرای ما ازدواج بکن. او اونجا چون که مسئله نکاح نیست بلکه او یک امر خفی است، اگر زن آمادگی نگیره قطعا زنا از واقع نمیشه. بنابراین اونجا زن را مقدم کرد، از زانی تو از زانی بود. در اینجا زانی را مقدم کرد، زیرا که در اینجا یک قسم امر جایزه است، خطبه است، طلبگاری است، نوعی از طرف مرد میشه نه از طرف زن. الله رب العزت می فرماید الزانی، مرد زانی یعنی الذی یزنی لا ینکحو، نکاح نکند الا زانیتا، یا به نکاح نگیرد الا زانیتا او مشرکتا، والزانیتو او زن زانیه لا ینکحوها الا زانین، نکاح نکند همین زن زانیه الا زانین مگر به همراه زانی، او مشرکون یا مشرک، و حرم ذلك علی المؤمنین، حرام گردانیده شده است فعل زنا بر بالای مؤمنین، یا حرام گردانیده شده است تزوج عفایف مردای عفیف با زن زانیه، یا زنهای عفیفه با مرد فاسق، یا حرام است. ذلك على المؤمنین، حرم ذلك، حرام گردانیده شده است همین کار علی المؤمنین، بر مؤمنین. او این را یاد داشته باشین که ما توجیه آیاتی تو کردیم که خرج مخرج غالب اصل حرمت حقیقی اینجا مراد نیست. اگر زانیه با امرای مرد عفیف نکاح میکند یا بالعکس میکند ای جائز است. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.